کوپایلوت دوست من سلام. سلام. چه خوب که اینجا هستی. حالت چطوره؟ اگر دلت گرفته من همیشه در این خانه کلمات منتظر صحبت‌های تو هستم. چه گوگوله. ویدیو هم میتونه ادیت کنه؟ این نه ویدیو بعدیه. یعنی چی؟ این من قرار بیکار شم؟ یعنی هوش مصنوعی بعدیه. حالا بیکار که نمیشی، کار حرفه‌ای‌تر میشه. میکنی؟ نه کار حرفه‌ای‌تر میشه. باشه ویدیوشی میگیرم میسازم پس براتون. سلام، من پریسا هستم. خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه با من. امروز قراره سری دوم ویدیوی طولانی راجبه یکی از هوش مصنوعی‌های خوبمون رو داشته باشیم. هوش مصنوعی Artificial Intelligence. با من باشین. امروز قراره یه توضیح مفصل جز به جز داشته باشیم راجع به هوش مصنوعی کوپایلوت. ویدیو رو با من نگاه کنین. اگر مشتاقین میتونین کانال ما رو سابسکرایب کنین، پیج اینستاگرام، آپارات یوتیوب ما رو فالو کنین و توی کامنت ها برامون سوالاتون و نظراتون رو بنویسین. مرسی. اگرم صدای اضافه ای میاد یا نور حالا یکم مزاحمی اذیت کننده ای میبینین، به خاطر اینه که ما توی فروشگاه بروسکالا نشستیم و همچنان صدای خیابون و نور ماشینای خیابون رو پشت سرمون داریم. ببخشید. توی 2 جمله اگه بخوایم بگیم به طور کامل هوش مصنوعی چیه به زبان عامیانه، میتونیم بگیم یکی از شاخه‌های کامپیوتره یا یه تکنولوژی خیلی پیشرفته است که به سیستم کامپیوتری این اجازه رو میده که اونا مثل ما آدما فکر کنن و تصمیم بگیرن، همینطور یاد بگیرن. یعنی میتونه الان چیزی رو که تو ازش میپرسی رو یاد بگیره و فکر کنه و حالا اونجور که میخوای جوابتو بده. بریم قسمت بعدی. حالا کوپایلوت از کجا اومد؟ کوپایلوت اولین بار توی گیت هاب توسط مایکروسافت ارائه شد یا توسط اوپن ای بهتر بگیم ارائه شد برای اینکه به برنامه‌نویسی ها کمک میکرد که حالا توی برنامه‌نویسی و کدنویسی و اینا مشکلاتشون رو راحت‌تر حل کنن و از سال 2021 به بعدم به تقریبا تمام زبان‌های برنامه‌نویسی و کدنویسی مسلط شد. و صاحب امتیازش کیه؟ مایکروسافت. حالا چرا ما باید از دستیارهای هوش مصنوعی استفاده کنیم؟ اجبار که نیست، دلمون بخواد. حالا چرا باید دلمون بخواد از این استفاده کنیم؟ چه قابلیتی دارن؟ قابلیتشون انقدر زیاده که اگه بخوایم لیست وار بگیم یادمون میره. منم حالا مهمتریناشو نوشتم که از رو براتون بخونم چون منم یادم میره اگه بخوام لیست وار براتون بگم. اول از همه اینه که جواب سوالامون رو میده و میتونیم حالا اطلاعاتی که میخوایم رو باهاش سرچ کنیم، جستجو کنیم و پیدا کنیم. چه فرقی داره با تایمی که ما داریم مثلا سوالی که داریم رو گوگل میکنیم؟ مثلا من چه میدونم یه سوالی دارم همون رو گوگل میکنم که به من جواب بده. فرقش اینه وقتی که شما حالا جلوتر نحوه کارکردش رو براتون میذارم. فرقش اینه وقتی که شما دارین این سوالتون رو گوگل میکنین، یه صفحه برای شما باز میشه که شما لینک میشین به یک عالمه وبسایت مختلف. حالا ما برین دونه دونه این وبسایت‌ها رو بخونین، مقدمه هاشون رو بخونین، معرفی هاشون رو بخونین تا حالا مثلا شاید اون 5 خط چیزی که دنبالش بودین رو توی سایت پیدا کنین که حالا یا این سایت و سایت پایینی با سایت‌های بعدی کپی از همن، یا اینکه حالا اونی که شما می‌خواستین رو نتونستین پیدا کنین. بعد دیگه نمیتونین تو گوگل بنویسین حالا نه منظور من این نبود، مثلا من دنبال این قسمتش میگردم. ولی شما توی کوپایلوت میتونین همچین کاری کنین. یعنی توی دستیارهای صوتی، حالا نه صرفا کوپایلوت، میتونین بگین که من اگر دنبال مثلا چه میتونم من مثلا این چیزو میخوام، ولی به شما میره تمام سایت ها رو میگرده، اکثر سایت ها رو به زبون خودتون میگرده، پیدا میکنه، بهتون جواب میده. یه خوبی که داره اینه که اگر به زبون خودتون پیدا نکنه میتونه منابع اطلاعاتی دیگر هم براتون بگرده. یعنی سرعت سرچش از شما خیلی بیشتره و اینکه میتونه منابع اطلاعاتی بیشتری رو براتون پیدا کنه، نتیجه گیری کنه، خلاصه کنه. همون چیزی که توی جی پی تی 4 براتون توضیح دادم. برای شما مینویسه، بعد حالا شما میای میگی که اوکی تا اینجا اوکی،
حالا منظور من اینه که این قسمت بعدی هم برای من پیدا میکنی ادامه داره، یعنی شما انگار که با یه آدمی که یکم میفهمه، با یه آدمی که راجع به موضوع شما مطلعه داری صحبت میکنی. خب حالا اینجاش چی شد؟ حالا اون قسمتش چجوری بود؟ میتونین بهش بگین که براتون محتوا تولید کنه، مثل حالا کسایی که میخوان متن بنویسن، میخوان داستانی بنویسن، تکلیفی دارن انجام بدن، بهش میگی. حتی میتونی بگی به فلان زبون راجع به فلان حالا متن موضوع برای من متن بنویس. زبانا رو براتون ترجمه میکنه، میتونین بهش متن بدین براتون به صورت به زبان خودتون ترجمه کنه. و یه خوبی که داره اینه که حالا میتونین بهش بگین به زبان فارسی به لحن حالا رسمی برای من ترجمه کن یا به لحن عامیانه برای من ترجمه کن. آموزش و راهنمایی داره که اگه ازش بپرسین آموزش و راهنمایی تو چجوریه، چجوری میتونین به من آموزش بدین، میگه من میتونم بهتون منابع بروز و منابع اطلاعاتی معرفی کنم. همچنین میتونم ازتون سوال کنم و بگم که شما حالا تو این موضوع چقدر یاد گرفتین. مسائل ریاضی و برنامه‌نویسی رو میتونه براتون بنویسه و حل کنه و کمکتون کنه. یعنی اگه شما برنامه آماده دارین میتونین بهش بدین مشکلش رو براتون پیدا کنه. اگه برنامه ندارین میتونین بهش بگین و براتون برنامه بنویسه. یا حالا خیلی موضوعی دیگه. از وضعیت آب و هوا بهتون خبر میده، اخبار رو بهتون میده و میتونه براتون برنامه رژیم و ورزش و سلامتی هم بنویسه. بریم با هم قسمت‌های دیگه‌شو ببینیم. بینگ هست کنیم یا کوپایلوت، کلا چه فرقی دارن؟ چرا وقتی بینگو باز میکنیم همچنان کوپایلوت رو داریم اونجا میبینیم؟ لوگوی کوپایلوت رو اگه دیده باشین یه لوگوی رنگی رنگی، حالا ببینم سبز و صورتی و آبی و یه کوچولو زرد هم توش داره. وقتی که بینگو نصب میکنین یا بینگو باز میکنین همچین چیزی میبینین. حالا فرق بینگو و کوپایلوت چیه؟ شما وقتی کوپایلوت رو باز میکنین یا نرم افزارش رو نصب میکنین، چه تحت وب چه حالا نرم افزارش توی iOS و اندروید، یه همچین محیطی میبینین که یه صفحه براتون شبیه چت باز میشه و حالا جلوتر کاربرش رو توضیح میدم. اما وقتی که بینگو باز میکنین شما با یه همچین محیطی روبرو میشین. اول از اینکه بینگ و کوپایلوت تفاوتشون چیه؟ کوپایلوت میشه گفت دستیار هوش مصنوعی مایکروسافته، ولی بینگ موتور جستجوی مایکروسافته. حالا اگه بخوایم یکم عامیانه تر بگیم همون گوگل مایکروسافته. شما میرین هر چه میخواین و توی بینگ مینویسین، براتون سرچ میکنه میاره بالا. همون کاری که گوگل کردن برای شما انجام میده، بینگ هم همون کار انجام میشه. ولی شما وقتی بینگو باز میکنین یه همچین صفحه‌ای دارین که دارین کنار من میبینین. علاوه بر این که یه نوار ابزار دارین که مثل گوگل میتونین توش بنویسین و سرچ کنین، حالا کنارش میتونین وایس یعنی البته میکروفون دارین میتونین تایپ صوتی کنین و عکس براش بفرستین. قسمت بالایی شما یه لوگوی آدمک دارین که پروفایلتونه، آب و هوا رو میبینین. ولی یه تفاوتی که یه کوچولو با حالا گوگل داره اینه که شما این پایین یه سری گزینه‌های دیگه هم داریم که اگه نگاه کنین نوشته ریل استیت که حالا به درد ما که تو ایران می‌خوریم زندگی می‌کنیم نمیخوره، برای کسایی که فکر می‌کنم توی امریکا زندگی می‌کنن به درد اونا می‌خوره. مانی رو داریم که کلا یه اطلاعات کامل و جامعی از بازارهای مالی دنیا بهتون میده، قیمت نفت، طلا، نقره، ارزهای دیجیتال، قیمت حالا ارزهای بین‌المللی، همه رو میتونین اینجا ببینین. میتونین واسه خودتون یه واچ لیست درست کنین، اگه واردش بشین میتونین واسه خودتون یه واچ لیست درست کنین و ببینین. قسمت بعدی والپیپر رو داریم که شما میتونین حالا والپیپراتون رو عوض کنین و ترندینگ رو داریم که ببینین اخبار ترند دنیا چیه. ودر رو داریم، آب و هوا. و یه چیز خوب اینه که شما اینجا مت سالور دارین که میتونین براش بنویسین یا عکس بگیرین از مسئله های ریاضیتون، براتون حل میکنه. این یه جور تقلبه. اینو یه ویدیو جدا براش میگیرم برای حالا اونایی که دانشجوان یا مدرسه میرن، چون که فقط جواب بهتون نمیده، یه راه حل کلی هم براتون مینویسه.
اگه بخوایم ردش کنیم بریم قسمت بعدی، اینجا اخبار رو میبینیم و ایمیج کریئتور که دستیار تصویرساز هوش مصنوعی ماست. خب این پایین یه دونه هوم داریم که دقیقا همین صفحمونه، یه دونه نیوز داریم که وارد صفحه اخبار میشین که یه بدی اینه که ما کوپایلوت رو باید بدون VPN تو ایران فعلا استفاده کنیم، ولی برای نیوز باید VPNمون رو روشن کنیم. پایین دقیقا وسط صفحه نوار ابزار پایین کوپایلوت رو داریم که وقتی میزنیم دقیقا همون محیط کوپایلوتی که توی نرم افزارمون داریم دقیقا با همون محیط روبرو میشیم. قسمت بعدی هم قسمت تبزمونه که حالا همون تباییه که دونه دونه وا میکنیم. اپس هم که همینایی بود که اینجا دیدیم. حالا یه دسترسی بیشتری هم به محیط بینگ میده. پس بینگ به درد کی میخوره، کوپایلوت به درد کی میخوره؟ تقریبا میشه گفت هر جفتش به درد همه میخوره. اما اگه شما دوست دارین که حالا مثلا یه قسمت‌های جدایی داشته باشیم برای حل کردن ریاضیتون و برای حالا رصد بازارهای مالی یا یه همچین امکانات اضافه تری رو به صورت جداگونه استفاده کنید، بینگ به دردتون میخوره، چون کوپایلوت هم در دسترستون قرار میده علاوه بر این امکانات. وقتی که محیط کوپایلوت رو باز میکنین اولین چیزی که میبینین یه دونه یوز GPT-4 که میتونین خاموشش کنین یا روشنش کنین. این GPT-4 به چه درد میخوره؟ یه مدل زبانیه که قدرت تجزیه تحلیل داره، یه ذرم خلاقیت داره، یعنی میتونه براتون داستان بنویسه، براتون شعر بنویسه یا توی بحث حالا براتون دلیل بیاره قانعتون کنه. انگار مثلا یکی که ادبیاتش خوبه یه ذره داره باهاتون حرف میزنه. به نظرم اینجوری میشه گفتش. برای استفاده از کوپایلوت شما چند تا راه دارین که حالا هر کدوم از راه‌ها به یه درد میخورن. یعنی یا میتونین روی نرم افزارش رو میتونین روی تبلت و گوشیتون نصب کنین، این ورزش استفاده کنین، یا میتونین تحت وب ازش استفاده کنین. یکی دیگه هم اینه که اگر دستگاه ویندوزی داشته باشین، خود مایکروسافت تو آپدیت بعدی یا آخرین آپدیتی که براتون انجام داده احتمالاً همچین گزینه‌ای روی ویندوزتون آورده، یعنی روی نوار استارت پایینتون آورده. یه مشکلی که با کوپایلوت من دارم اینه که همه این نسخه‌هاش با هم فرق میکنه. یعنی بنیاد این دستیار یکیه، اما حالا مثلا یه ذره امکاناتی که نسخه‌های مختلف بیشتر به هم دیگه میده فرق میکنه. منظور من از نسخه‌های مختلف نسخه‌های رایگانه، نه نسخه‌هایی که شامل هزینه میشه و شما دارین بابتش حق اشتراک میدید. مثلا اگه شما همین کوپایلوت رو نگاه کنین روی حالا ویندوز من اومده، میبینین که من یه همچین صفحه‌ای رو دارم. اولا که برام تمام صفحه نمیشه، یعنی کامل بزرگ نمیشه، اونجوری که میخوام نمیشه. و جی پی تی رو نگاه کنین 2 تاست، در صورتی که ما الان 5 تا جی پی تی داریم که روی این نیومده. خب میبندیمش. نسخه اندروید و آی او اس هم براتون توضیح میدم. نسخه اندروید و آی او اس مثل هم بود، هیچ فرقی نمیکرد. بریم سراغ نسخه وبش. copilot.microsoft.com رو وارد میکنیم و واردش میشیم. خب اگر حساب مایکروسافت اکانت ندارین باید یه دونه بسازین که حالا توی ویدیو بعدی بهتون آموزش میدم چجوری حساب مایکروسافت بسازین. اگر هم دارین و وارد حساب مایکروسافتتون تا الان نشدین، اینجا یه دونه علامت ساینین یا وارد شوید داره که میتونین اونو بزنین و وارد مایکروسافت اکانتتون بشین. وقتی که وارد مایکروسافت اکانت میشین میتونین که چتایی که با کوپایلوت دارین برای خودتون نگه دارین. حالا یه حدودی هم بهتون امکانات بیشتری میده. یه نگاه کلی به محیط کاربری تحت وبش بندازین. اینجا که خب لوگو مایکروسافت رو می‌بینیم که اگر روش کلیک کنیم هیچی نداره، فقط لوگو. کوپایلوت رو می‌بینیم که همچین محیطی بهمون میده و یه دونه هم دفترچه داریم. دفترچه معمولاً کار میکنه ولی بگیر نگیر داره. بعضی از اوقات فعلا کار نمیکنه. ممکنه این مشکل 2 روز دیگه یا یه هفته دیگه برطرف شه. ولی امکانی که بهتون میده خوبه جلوتر توی نسخه اندروید و آی او اس بهتون میگم چجوریه. همچین صفحه‌ای داریم. بذارین من ترجمه رو بردارم تو همون انگلیسی بذارم. خب
محیط اصلیمون این شکلیه که کوپایلوت با لوگوش، بعد حالا سوالش نوشته که هر روز بتونین از هوش مصنوعی یه دونه راهنمایی بگیریم. ما یه همچین صفحه‌ای رو داریم، یعنی هر کدوم که می‌بینین یه موضوعه که شما اگر سوالا با واسط نکردین یا اگر همونطوری از روی تایم گذرونی برای فان دارین واردش میشین، میتونین یکی این گزینه‌ها رو امتحان کنین. یا تا یه حدی همیشه گفتش که خودش داره بهتون میگه که چه کارهایی داره براتون انجام میده. این صفحه با هر بار ریفرش کردن تغییر میکنه. یعنی الان وقتی صفحه منو شما نگاه کنین، موضوع پیشنهادی که خودش داره صحبت میکنه میبینین. من الان اینو ریفرشش میکنم و الان موضوع من عوض شد. ببینید خودش داره یه جورایی راهنماییتون میکنه که چه کارهایی اگر بخواین براتون انجام میده. مثلا نگاه کن، خیلیاش اصلا فانه، خیلیاش نه، خیلیاش منطقیه. چگونه اینترنت را به یک شوالیه روستا توضیح دهید. روش کلیک کنیم ببینیم بهمون چی میگن. هر طور داره جوابتون رو میده. اینجا توقف پاسخ دادن دادین که اگه احساس کنین داره چه صحبتونه یا حوصله‌اش ندارین، میتونین روش کلیک کنین و دیگه احساس میشه که چی بهتون نمیاد. یا احساس میکنین اصلا بحث داره به جایی میره که منظور شما نیست. خب اینجا رو نگاه میکنین، یه بیشتر بدنید دارید، بیشتر دارید. حالا میپسندم نمیپسندم، میتونین کپیش کنین، میتونین حالا سیوش کنین به هر شکلی که میخواین. متنش رو پی دی افش کنین یا بردش کنین. مثلا ما این فایل ورد سیوش میکنیم برای خودمون. حالا البته که این یه متن فانه، ولی خب طبیعتا قرار نیستش که همش باهاش تایم بگذرونیم و سوال عجیب غریب ازش بپرسیم. خیلی اوقات ممکنه که سوالای مهمتری داشته باشیم و بخوایم این متن رو نگه داریم، حالا یا توی آینده یا روش کار کنیم یا روش بکنیم. این قسمت شعرش رو داریم و حالا اینجا خواندن با صدای بلند براتون میخونه، ولی توی فارسی خوندن بعضی وقتا ممکنه از لهجه‌های دیگه فارسی استفاده کنه. یعنی یهو میبینین که داره اصلا به یه لهجه دیگه میخونه که شما نمیشناسین. با احترام به همه فارسی زبونا، ولی بعضی وقتا مثلا فارسی شما رو داره به لهجه‌هایی مثل حالا لهجه‌های افغانی، تاجیکی، بعضی وقتا مثلا به عذرخواهی از شما، اگر سوال خاصی دارید لطفاً ما رو مطلع کنید تا به شما کمک کنم. اونم درست نگفت. البته ممکنه که این لهجه‌ای باشه که ما نمی‌شناسیمش. یکی دیگه هم اینجا رو داریم. اینجا رو نگاه کنین، استفاده از میکروفون. بهش دسترسیشو باید بدین که من اون موقع صحبت کردن حواسم نبود دستم خورد. ببینید شما وقتی استفاده از میکروفون رو میزنین، شروع میکنه صدای شما رو تایپ صوتی کردن براتون که حالا براتون تایپ میکنین، سندش کنین و ببینین که چی میگه. بزنین الان یه امتحانش کنین. اینجا متنی که من داشتم برای شما میگفتم و نوشت و خودش جواب داد که اصلا من نفهمیدم. اگر شوالیه متوجه منظور ما از کلمه اینترنت نشد، راه دیگه‌ای هم به ما پیشنهاد میدی برای معرفی؟ خب بعد از اینکه صحبتم من تموم شد، به طور متفاوت اگر شوالیه‌هایی از مفهوم اینترنت به عنوان یک شبکه جادویی متوجه می‌شود، می‌توانیم از مفاهیم دیگری استفاده کنیم. کتابخانه جادویی خیلی عالی بود و کامل منظور من متوجه شد و درست نوشت. حالا در دنیای قرون وسطی شوالیه‌ها به دنبال کتاب‌های جادویی بودند که دانش و قدرت‌های خارق‌العاده را در خود جای دادند. به عنوان مثال، اگر اینترنت را به عنوان یک کتابخانه جادویی توضیح دهیم، آنها می‌توانند به دنبال کتاب‌های با عناوین مختلف بگردند. هر کتاب دانشی خاص را در خود دارد و شوالیه‌ها می‌توانند از آن استفاده کنند. اینو تو قسمت آینه جادویی. یک آینه جادویی می‌تواند به عنوان یک نقطه ارتباطی با دیگر شوالیه‌ها در دنیای قرون وسطی تصور شود. خب شوالیه‌ها می‌توانند در آینه جادویی سوالات خود را مطرح کنند و پاسخ‌های جادویی را دریافت حالا کنند. می‌خوایم موضوع رو عوض پیغام‌رسان جادویی. داریم یا نیم تاپیک، حالا بستگی داره که زبانتون چجوری باشه. میزنیم و شروع می‌کنیم دوباره صحبت کردن.
یه مشکلی که حالا خیلی با کوپایلوت دارن اینه که وقتی که مثلا این کار رو دارید چند تا موضوع باهاش صحبت کنن، شما توی یک دونه موضوع میتونین 30 تا چت داشته باشین، یعنی 30 تا سوال ازش بپرسین و اون به شما جواب بده. 30 تا سوال تا 2000 حرف، نه لغت، حرف، که طبیعتاً اسپیس و فاصله هم شامل این حرف میشه. یکی از مشکلایی که خیلی ممکنه با کوپایلوت مخصوصا دستیارهای هوش مصنوعی داشته باشن اینه که وقتی شما دارین راجع به یه موضوعی صحبت میکنین و اوکی جوابتون رو گرفتین یا بحثتون اصلا تموم شد، یه سوال بعدی یا یه موضوع دیگر رو که اصلا هیچ ربطی به این موضوع نداشت میاد همچنان این پایین دوباره مینویسین براش. این اینجا قاطی میکنه چون همچنان رو همون بحث متمرکزه. شما حتما باید موضوع جدید یعنی این تاپیک رو بزنین و وارد بحث جدیدتون بشین، چون که بتونه اون حافظه‌شو کلیر کنه و براتون یه موضوع جدید باز کنه. خب صفحه اصلی توضیح دادیم، صفحه مکالمه رو گفتیم. برای سه تا حالت داریم که شما میتونین ازش استفاده کنین. خودش داره بهتون توضیح میده. یه دونه حالا بالانس و توازنشه که برای گپ‌های آگاهانه و روزمره توصیه میشه. یه دونه دقت بیشتره که حالا منطقی باهاتون صحبت میکنه، یعنی شما داری یه مشاوره حقوقی ازش میگیرین، گزینه‌ای که باید انتخاب کنین اینه. یه دونه دیگه خلاقیت بیشتر داره که میبینین مثل همون توضیح به یه شوالیه بود، یعنی فقط خلاقیت داره براتون داستانای جالب میگه، ولی به هیچ عنوان نباید موضوعی که داریم باهاش صحبت میکنین با سبک گفتگوی شما متفاوت باشه، چون جواب متفاوتی، یعنی جواب اشتباهی بهتون میده. من یادم چند وقت پیش توی اینترنت خوندم که یکی مشاوره حقوقیشو اشتباهی با حالت خلاقیت بیشتر گرفته بود، بعد اصلا چیز پرت بهش گفته بود، اون که واقعیت بود و نگفته بود. در صورتی که باید سبک موضوعتون درست انتخاب بشه. خب اینجا جت کوپایلوت پرو رو میزنیم که اگر بخواین نسخه پروش رو بگیرین، حالا بهتون میگم نسخه پروش تفاوتی داره، باید ماهانه $20 براش پرداخت کنید که خب طبیعتا بعضی اوقات شامل آف هم میشه، بستگی داره چقدر تخفیف بخوره و ببینیم که حالا چقدر کم کرده. این قسمت کنار ما یه دونه گپ داریم، یه دونه پلاگین داریم. اینجا دستیاره کوپایلوت جی پی تی رو میبینین که شامل 5 تا دستیار براتون میشه. یکیش که کوپایلوت همه محیطه، دیزاینر رو دارین که شما اینجا میتونین براش متن بنویسین و ازش درخواست عکس کنین یا حالا محیط خلاقیتشونه. نگاه کنین خودش یه حالا موضوعی به شما داده که میتونین انتخابش کنین یا نه میتونین براش متن بنویسین و براتون تبدیل به عکس کنه. خب من اینجا اینترنت هم یکم مشکل داشت برای همه اینا. خب میبینید این هم حالت خلاقیتشه، داره برای شما معما می‌نویسه و همون حالتایی که گفتم میتونین نظرش اینها خودش جوابش هم گفته، نه متاسفانه مثلا معمای دیگر میده جواب سفید. حالا ازش میخوام بپرسیم مثلا چرا رنگ خرس مثلا سفید است؟ ببین خودش جواب مرکزی هم داره. چرا رنگ خرس سفید است؟ درست حد زدید. رنگ خرس سفید است زیرا تنها مکانی که همه دیوارهای یک خانه به سمت جنوب باشند قطب شمال است. حالا بهش مثلا بگیم که برای ما یه تصویر بساز. میشه برای من یک تصویر بسازی یا طراحی کنی که در اون یک موش صورتی رنگ داره یه پنیر به رنگ بنفش میخوره و پرواز میکنه؟ به کمال میل. من یک تصویر از یک موش صورتی رو طراحی کردم که پنیر بنفش میخورد و در حال پرواز است. امیدوارم از این تصویر خلاقانه لذت ببرید. نه اکثر ببینید تارکا اکتن موازه برامون طراحی کرد، ولی حالا یقینا که اشتباه داره چون من بهش گفتم پنیر بنفش ولی
هنی رو زد گذاشت. خب بریم سراغ وکیشن پلنر، یه دستیار دیگه. خب این داره بهتون برنامه میده، یعنی میتونین ازش راهنمایی بخواین برای مسافرت رفتن. البته اینا رو میتونید تو هم کوپایلوت هم بخواین، هیچ تفاوتی براتون نمیکنه. یعنی میتونید تمام این سوالات رو توی همین محیط خود کوپایلوت بپرسید. ولی یه تفاوتی که داره توی کوپایلوت تحت وبش، اینجا شما 2000 تا کلمه، 2000 تا حرف میتونین ازش بپرسین و براش توضیح بدین موضوع. اینجا چون یه ذره حالا مثلا جزئی تر شده، تخصصی تر شده حالا موضوع بحثتون، شما اولا که میتونید نگاه کنید 4000 تا حرف براش تایپ کنید و همین که خودش میدونه موضوع چیه. مثلا اینجا بهش بگیم که میشه برای من یک مسافرت 3 روزه یک خانواده 4 نفره با 2 فرزند 7 ساله و 3 ساله برای داخل ایران برنامه ریزی کنی با بودجه مثلا 20 میلیون تومان. ببینین برای کشورهایی که طبیعتاً خودش داره یعنی حالا هم پیشرفته تر هم وبسایت های آزادتری دارن، خودش میتونه همه چی رو برنامه ریزی کنه، هتل رو بهتون پیشنهاد بده. البته خوبی که الان ما ایران داریم اینه که تقریبا اکثر حالا هتل‌ها، پروازها اینا همه روی بستر اینترنت هستن، ولی همچنان هستن ولی همچنان کامل نیست. ولی کشور دیگه این مشکل کمتر دیده میشه، برای همین کشور دیگه خیلی بهتره. خب الان اومده به شما داره 3 تا پیشنهاد برای محل اقامتتون میده. بچه‌ها همچنان میتونید باهاش چت کنید که آره به نظر مثلا کیش خوبه، حالا تو برای مثلا خانواده ما چه هتل پیشنهاد میدی، به نظر تو مثلا چه این مبلغ مناسبه، چقدر هزینه ما میشه، به نظر ما میتونیم مثلا سفر زمینی داشته باشیم، سفرمون هوایی باشه، یا حالا چه برنامه‌های تفریحی رو بر ما پیشنهاد میدی، یا میتونی مثلا مسافرت ما رو برنامه ریزی کنی به روز اول سفر، روز دوم سفر، یا حالا هر روز چه کاری انجام بدیم. یا بهش بگی که نه مثلا ما میخوایم بیشتر محیطمون تفریحی باشه تا محیطمون حالا مثلا شیراز هم گفته تا محیطمون حالا مثلا فرهنگی تاریخی باشه، یا آره مثلا دوست دارین تهران رو ببینید، حالا هر چی که دوست دارین میتونی بهش بگین. خودش هم گفته با توجه به بودجه 20 میلیون شما، حالا شما میتونید بودجهتون پایین‌تر بیاریم و بالاتر ببرید. اینجا هم کوکینگ اسیستنت رو داریم، دستیاریه که به شما کمک میکنه روی آشپزی. البته این نسخه تا ماه پیش یا 3 هفته پیش اگه اشتباه نکنم میگفتش که توی ایران فعال نیست، ولی درست شده. خب مشکل اکثر ما اینه که شام چی بپزم، شام چی بکنم، مثلا اگه حالا آشپزی میکنین یا بچه. میشه برای شام امشب به من یک پیشنهاد بدی که شامل سبزیجات باشه و بچه ها دوست داشته باشن؟ حالا ایشون میکنه پیشنهادش رو براتون نوشتن، بعد شما میتونین حالا بهش بگین که البته یکی از پیشنهاداتی که میتوانم بدهم تهیه پیتزای سبزیجات است. میشه غذا رو با مثلا این غذا هم مقوی است و هم معمولا بین بچه ها محبوبیت دارد. بعد حالا براتون تغییر. شما می توانید از انواع سبزیجات مانند فلفل دلم‌های، قارچ، زیتون و گوجه فرنگی استفاده کنید و با پنیر مورد علاقه خود روی خمیر پیتزا بگذارید. اگر دوست داشته باشید می توانید کمی سوسیس گیاهی یا تکه‌های مرغ پخته شده را نیز اضافه کنید تا پروتئین بیشتری داشته باشد. یک پیشنهاد دیگر اسپاگتی با سس گوجه فرنگی و سبزیجات است.
این غذا سریع و آسان است و میتوانید با اضافه کردن سبزیجات مختلف مانند اسفناج، کدو سبز و هویج آن را غنی‌تر کنید. اگر به دنبال چیزی سبک‌تر هستید، سالاد پاستا با ماکارونی، خیار، گوجه فرنگی، پنیر فتا سالاد پاستا رو تهیه کنم. چون وقتی که میرید رو میکروفون دیگه نمیتونید تایپ کنید تا وقتی که میکروفون رو خاموش کنید. یعنی خودش خود به خود براتون میخونه و صدای شما رو میشنوه و تایپ میکنه. حالا میریم سراغ فیتنس ترینرش. گفتم اینا همه رو میتونید توی همون کوپایلوت داشته باشین، ولی حالا اینجا یه ذره تخصصی تر میشه. میریم سراغ فیتنس ترینر. چی بنویسید براش؟ اینجا میتونید ازش رژیم غذایی بگیرین، میتونید البته من نمیخوام اینجا وقتی که این اپلیکیشن رو دارم معرفی میکنم یه موقع سوء برداشت بشه که من بگم این هوش مصنوعی داره مثلا جایگزین مربی میشه یا جایگزین متخصص تغذیه میشه. نه، این صرفا یه امکانیه که هوش مصنوعی در اختیار ما گذاشته و ما میتونیم ازش استفاده کنیم. تو طبیعتا ما وقتی که میریم چه متخصص تغذیه هر دقیقه تلفن دستمون نیست. الو من اینو بخورم، الو اون این خوبه، اون خوبه. یا مثلا به معلم باشگاهتون نمیتونی هر دقیقه تلفن بردارین و بگین که این کار انجام بدم، اون کار انجام بدم، مثلا این برای چی خوبه، اون برای چی خوبه. چون پاسخ‌دهی همه محدوده به خاطر حالا تایم زمانی و برنامه‌هایی که هر شخصی برای خودش داره. ولی این مشکلمون اینجا برطرف میشه چون هر دقیقه میتونید این سوال بپرسید، هیچ محدودیتی هم نداریم. خب اینجا ازش یه برنامه مثلا ورزشی بخوایم. یه نکته مهمی که توی استفاده از هوش مصنوعی یا این دستیارهای هوش مصنوعی ما داریم، اصطلاحاً بهش میگن پرامپت نویسی، یعنی دستور نوشتن براسه. تو باید دستور رو براش واضح بنویسی اینجوری که بفهمه. اکثرا اگر جواب درستی از هوش مصنوعی نگرفتین به خاطر اینکه جوابتون یه کمی ممکن بوده، یعنی سوالتون یه کمی ممکن بوده گنگ بوده باشه و گیج بشه. من چند پیش داشتم مطلبان میخوندم که هوش مصنوعی تا الان انگار که مثلا مغزش تکمیل چیزی شده، شاید اشتباه کنم، اندازه یه بچه 7 ساله قدرت یادگیری و فهم داره. فکر کنید که دارین برای یه بچه 7-8 ساله 10 ساله توضیح میدید. برای همین توضیحتون رو کامل باز کنید. فکر نکنین با مثلا ایهام داشتن حرفاتون اون متوجه میشه. نه، مخصوصا که زبان ما فارسیه و زبان فارسی یا حالا زبان غیر از انگلیسی رو مجبور اول ترجمه کنه بعد بفهمه و دوباره حالا به زبان خودش بنویسه و بعد دوباره برای ما به فارسی ترجمه کنه. خب الان میخوایم ازش یه برنامه بگیریم. میشه لطفاً یک برنامه 30 دقیقه‌ای به صورت روزانه برای من بنویسی که کمک کنه به حفظ سلامت عضله هام و چربی سوزی. وسط صحبتم وقفه افتاد و سند شد، یعنی اون ادامه صحبتم که چربی سوزی بود نتونست بنویسه. پس وقتی که دارین براش صحبت میکنین، اگر چون سندش خودکاره باید صحبتشون رو پیوسته انجام بدین. ببینین الان همچنان داشت به حرفم گوش میداد، در همه قطعش کرده. بسیار کسی این ویدیو رو میبینه و توی رشته های ورزشی شخصی که حالا صاحب نظره برنامه بنویسه برنامه بنویس چطوره. البته که یقینا جای اشکال داره و ممکنه نتونه فعلا اندازه مربی خصوصی که شما میرین پیشش بهتون برنامه بده، ولی اگر بهش دسترسی ندارین میتونین ازش استفاده کنین. نظر خوبیه. خب حالا ازش مثلا رژیم میخوایم. میشه یک رژیم 1 هفته‌ای برای من بنویسی به همراه تمام این تفتیش کامل غذاها
که غذاها ایرانی باشند و مقدار غذاها رو برای من مشخص کنی. برای چربی‌سوزی و کاهش وزن میخوام. خب ببینید وقتی که رژیمو بهتون داد، حالا میتونید بگید که مثلا من این مریض رو دارم، اون مشکل رو دارم، یا این غذا رو اصلا دوست ندارم، برام عوضش کن و بهتون جواب میده. یا بگید که مثلا اینجای حالا جوابی که به من دادی مشکل داشت، میشه برام کاملش کنید. طبیعتا این کار رو براتون انجام میده. ببینید الان مثلا نوشته یک کاسه، خب اگر دلتون میخواد میشه مقدار رو برای من گرم تبدیل کنی تا حالا من دقیق تر بتونم اندازه بگیرم. خودش هم داره بهتون توضیح میده که شما که مسابقه تغذیه دارین و ممکنه این برنامه حالا مناسب و کامل نباشه. بعد گفته که وزن سنتون، جنستون، وزن فعلیتون، سطح فعالیت برندتون اینا داره. خب شما اینا رو براش بفرستین، طبیعتاً جواب دقیق تری بده. خب با هم دیگه یه نگاهی به نسخه موبایل و تبلت کوپایلوت بیندازیم. نسخه موبایل و تبلت اندروید و iOS تقریبا میشه گفت 99% مثل همن و هیچ تفاوتی با هم دیگه ندارن. خب یه اپلیکیشن این شکلی داره با لوگوی خود کوپایلوت. بازش میکنیم. خب همون محیطی که تقریبا 70% همون محیط رو میبینین، یعنی محیط اولیه‌ای که حالا وقتی با وبم واردش میشین نگاه میکنین. تنها تفاوتی که داره، شما اینجا یه دونه یوز جی پی تی 4 رو میبینین که میتونین خاموشش کنین یا روشنش کنین. ببینین خودش داره بهتون میگه که وقتی از جی پی تی 4 استفاده میکنین ممکنه که حالا یه ذره متن خلاقتون کوتاه‌تر بشه، بعد یه ذره حالا سرعتتون کند باشه. میتونین خاموشش کنین، میتونین نم روشنش کنین. حالا یه نگاهی به محیط کاربری اپلیکیشن موبایل تبلتش بندازیم. سمت چپ بالای صفحه 3 خط رو میزنیم. میبینین همچنان همون یوزرنیم مایکروسافت اکانت رو داریم. البته که باید برای نسخه تبلت و موبایلش هم وارد مایکروسافت اکانتتون بشین. همچنان همون جی پی تی ها رو داریم یا همون دستیارا رو داریم، مثل دیزاینر، مثل وکیشن پلنر که قبلا توضیحش رو تو نسخه وب دادم. تنها تفاوتی که داره اینجا وقتی که وارد ستینگتون میشین، وارد ستینگ کوپایلوتتون میشین، ولی وقتی توی نسخه وب وارد ستینگتون میشین، وارد قسمت منیج مایکروسافت اکانتتون میشین، نه ستینگ کوپایلوت. خب شما اینجا گزینه اکانتتون رو دارین بالای صفحه که میتونین مایکروسافت اکانتتون رو وارد کنین و اگر وارد کرده باشین یه همچین صفحه میبینید. اگه بخواین اینجا میتونین برای محل کارتون یا مدرسه‌تون یه یوزرنیم یا یه اکانت دیگه وارد کنین. تمتون رو دارین، حالا میتونین تمتون روشن باشه، دارک باشه یا اتوماتیک باشه. حالت اتوماتیکش اینجوریه که توی روز نورش سفیده این شکلیه و توی شب نورش تاریک میشه، به خاطر اینکه حالا مثلا خواب راحت تری تو شب داشته باشین. اتوماتش هم که توی روز و شب خودش تنظیم میکنه براتون روشن باشه یا تاریک باشه. ریژنال لنگویج رو دارین که کشورتون رو انتخاب میکنین که خدا رو شکر کشور ایران رو داره توش. دیسپلی لنگویج انگلیسیه، ولی میتونین اگر خواستین فارسی انتخابش کنین که خیلی قشنگ به جای فارسی برای ما نوشته پارسی. خب من پارسی رو انتخاب کردم. دستگاه نرم افزار دوباره راه اندازی شد، دوباره برمیگردم همچنان به قسمت منیج. خب منطقه و زبان رو دارین که زبان گفتارم شما میتونین حالا یا پرشین بذارین یا حالا انگلیسی بذارین با هر لهجه‌ای که دوست داشتین. برمیگردیم عقب. مجوزا رو داره که میتونین اینجا دسترسی ها رو بهش بدین یا ندین. بهش چقدر دسترسی میدین؟ میکروفونتون میتونه باز کنه، به مثلا فوتوتون دسترسی داره، به دوربینتون دسترسی داشته باشه یا نه، که خب میتونین اینجا خودتون تنظیماتش رو انجام بدین.
دوباره برمیگردیم عقب. این قسمت هم که وارد وبسایت مایکروسافت میشیم و راجع به کلا حریم خصوصی و حفظ حریم خصوصی مایکروسافت کاری که انجام میده برای حفظ حریم خصوصی ما میتونیم مطالبش رو بخونین و ببینین که اطلاعاتتون چجوری حفظ میشه. بعد حذف داده های مرور دارین که شما حالا اگه بخواین میتونین اینم برای خودتون حذف کنین، یعنی کلا اصلا سرچاتون رو سیو نکنه. خب برمیگردیم عقب و بازخورد رو درباره که حالا چیزای مهمی نیست، اگه بخواید میتونین روش بزنین و وارد وبسایت مایکروسافت شین و هر کدوم رو جدا جدا تست کنین. خب اینجا راجع به GPT-4 صحبت کردم که اگه بخواید میتونین خاموش یا روشنش کنین، که گفتم وقتی GPT-4 رو روشن میکنین جواباتون کندتر براتون میاد. همچنان این روی خود اپلیکیشن موبایل و تبلتش میبینین تفاوتی که داره اینه که شما تو نسخه تحت وب میتونین از 2000 کلمه استفاده کنین، یعنی از 2000 حرف، از 2000 حرف استفاده کنین، اما روی نسخه موبایل و تبلتش میتونین از 4000 حرف استفاده کنین. همینطور اینجا گزینه پیوسته فایل هم دارین که اگر بخواید میتونین فایلی هم براش ارسال کنین و نظرش رو راجع به فایل بفرستین. مثلا میتونین عکس یه بریه‌ای رو براش بفرستین که روش حالا سوال نوشته شده و بخواین که جواب سوال رو بهتون بده. خب اگر قبلا هم گفته بودم وقتی میخواین وارد موضوع جدیدی بشین یا تاپیک جدید داشته باشین همچنان با موضوع جدید رو بزنین. پلاگینا رو راجبش توی نسخه وبم صحبت کرده بودم. و نوتبوک توی وب برای من باز نشد متاسفانه اونجا. الان روی تبلت برای من باز شده. شما میتونین اینجا براش یه متن طولانی بنویسین، اما تفاوتی که داره اینه که به جای 4000 یا 2000 حرف شما میتونین اینجا از 18000 حرف استفاده کنین، اما فقط میتونین یه بار براش تایپ کنین، یعنی نمیتونین دوباره ادامه صحبتتون رو سوال بپرسین ازش. همچنان وارد محیط جدید میشین. ولی حالا کارهایی که توی نوتبوک براتون انجام میده چیه؟ اینه که حالا مثلا شما ممکنه یه متن داشته باشین که توش اصطلاحات مثلا تخصصی تری، اصطلاحات مثلا زبان رسمی تری، چه حالا به فارسی چه به هر زبان دیگه ای توش به کار رفته شده باشه و نتونین متوجه شین. اینجا میگین و حالا میگین میشه برام توضیح بدی، براتون کامل توضیح میده که حالا این متنی که شما فرستادین یه توضیح گسترده براتون میده، کامل براتون موضوع رو باز میکنه. یا میتونین براش یه ایمیل بنویسین، یا میتونین براش مثلا یه متن بنویسین، نامه بنویسین و بگین اینو از زبان رسمی برای من به زبان مثلا محاوره‌ای یا زبان طنز تبدیل کن. این کارها رو براتون انجام میده. ولی مشکلی که ما اینجا توی نرم افزار موبایل و تبلت داریم اینه که نمیتونیم این صحبت‌ها رو سیو کنیم. اما توی نرم افزار تحت وب و همینطور توی نسخه‌ای که توی خود لپتاپ‌های ویندوزی اومده شما میتونین از تمام صحبتاتون چه توی قسمت نوتبوک و چه توی صفحه اصلی از تمام صحبتاتون میتونین سیو داشته باشین، ولی اینجا نمیتونین. مثلا اینجا نگاه کنین، من یکی از موضوعات و تاپیک هایی که خودش داده بود رو انتخاب کردم. الان که به من جواب میده یه نگاه کنین، ما اینجا گزینه سیو نداریم، ولی توی نسخه تحت وب شما میتونین حالا یا PDF ازش بگیرین یا میتونین نسخه ورد ازش بگیرین و سیوش کنین. اما اینجا شما فقط میتونین این مطلب رو شیر کنین. خب میبینین ما اینجا یه گزینه کم داریم و اون همون گزینه سیو کردن یا حالا به فارسی صادر کردن و اکسپورت گرفتن از متنمون بود. نگاه کنین اینجا شما میتونین لایکش کنین، دیسلایکش کنین و متنتون رو کپی کنین. اگر خواستین برای کسی میتونین شیرش کنین و متن رو براتون بخونه.
قبلا هم گفتم قابلیت هایی که خب کوپایلوت داره و میتونین ازش استفاده کنین خیلی زیاده، ولی به هر حال حالا من یه تعدادی رو شروع میکنم ازش پرسیدن تا ببینیم که چه جوری کار میکنه. جی پی تی رو خاموش میکنیم چون میخوایم ازش سوال بپرسیم. مثلا ازش بپرسیم، میتونین ازش سوال بپرسین بهتون جواب بده. بعد اگه همچنان سوالتون حالا نکته هایی داره که بهش جواب نداده، این مکالمه رو ادامه دار کنین و ازش بپرسین. معمولا به زبونی که ازش میپرسین، یعنی به همون زبون براتون منابع خبری رو میگرده یا حالا منابع اطلاعاتی رو میگرده و پیدا میکنه. اگر که احساس میکنین که مثلا این منابع خبری درست نیست، میتونین بهش بگین که مثلا از منابع خبری حالا به زبون دیگه نگاه کنین، خودش این پایین منابع خبریشو زده. میتونین بپرسین حالا اصلا میشه از منابع خبری حالا به زبون انگلیسی، به زبون فرانسوی، هر چیزی، یا منابع خبری دانشگاهی برای من پیگیری کنی، اونم این کار رو براتون انجام میده. میتونین ازش مثلا اطلاعات بخواین، یا آب و هوا رو بپرسی. هوای گرگان مثلا توی 10 روز آینده چه جوری، ازش بپرسیم. هوای گرگان در 10 روز آینده چگونه است؟ ببینیم که چه جوابی به ما میده. آب و هوا رو به همون میگه، میتونین حالا ازش مشورت بپرسین. در 10 روز آینده وضعیت آب و هوای گرگان به شرح زیر خواهد بود. جمعه 24 فروردین. دمای بالا 15 درجه سیلیسیوس. دمای پایین 8 درجه سیلیسیوس. احتمال باران 91%. خب مثلا دماها رو به من داد. اینجا من همچنان برام سواله، میشه دماها رو به سانتیگراد برای من بگی؟ خودش اصلاح میکنه و جوابش رو میده. در زیر دماها به سانتیگراد برای گرگان در 10 روز آینده آمده است. جمعه 24 فروردین. یکی دیگه از قابلیت‌هایی که راجعش صحبت می‌کردیم قابلیت تولید متن بود. یعنی می‌خواین مثلا براتون متن تولید کنه. حالا من برای نمونه ازش می‌خوام که برای من یه ایمیل بسازه. میشه برای من یک ایمیل بنویسی و در اون ایمیل آقای عبداللهی رو به شام دعوت کنی برای همکاری آینده ما و شرکت اونها، یعنی فروشگاه پروسکالا و شرکت اونها با هم. قرار شام امشب ما یک رستوران واقع در ناهارخوران و رأس ساعت 8 باشه. لطفاً ایمیل رو به زبون رسمی برای من بنویس. خب داره شروع میکنه به تولید متن کردن و نوشتن ایمیل. البته در اینجا پیش‌نویس ایمیل در همینطور که حالا ایمیل رو تولید میکنه و براتون مینویسه، اگه جای مشکل داشتی میتونین بهش بگین که براتون حلش کنه. همینطور این که میتونین بعد از اینکه ایمیل تموم شد بگین حالا میشه این ایمیل منو به حالا هر زبون، انگلیسی، فرانسوی، عربی، هرچی، برام ترجمه کنی. خب ایمیلش تموم شد. میبینین که یه ایمیل تقریبا کامل گذاشته، حتی قسمتایی که شما باید پر کنین هم براتون مشخص کرده. میشه این ایمیل رو به زبان انگلیسی هم بر من ترجمه کنی؟ پروسکالا رو اشتباه نوشت، یادتون نره ما پروسکالا با یو هستیم. میبینین که شروع کرد نوشتن و تمام قواعد هم به نظر من داره رعایت میکنه. حالا اگر خواستین میتونین بگین که براتون رزومه بنویسه، میتونین ازش بخواین که براتون ایمیل همکاری با جایی رو بنویسه یا هر چیز دیگه ای که خواستین. حالا میتونین بگین که اینو برای من به زبون عامیانه هم ترجمه کن، یعنی به زبون عامیانه حالا یا انگلیسی یا فارسی.
خب یکی دیگه از قابلیت‌های این هوش مصنوعی، البته قابلیتش خیلی زیاده همونجوری که گفتم، یکی دیگه اگه بخوایم مثال بزنیم اینه که میتونین ازش توی برنامه‌نویسی استفاده کنین. مثلا اینجا رو ببینین، یک برنامه به زبان جاوا برای من بنویس که برای کلاس زبان باشد و کد ملی هر شخص را بگیرد و تعداد جلسه هایی که آمده و شهریه هر شخص را محاسبه کند و به من بگه. خب میبینین برنامه رو شروع کرد نوشتن و تولید کردن. البته من میتوانم یک برنامه ساده جاوا بنویسم. حالا اگر خواستین میتونین که قسمتی بهش اضافه کنین، کم کنین، یا حالا برنامه خودتون رو بهش بدین و بخواین برنامه‌تون رو اصلاح کنه. در ادامه هم داره خودش توضیح میده که برنامهش چجوری نوشته شده، چجوری کار میکنه. این بالا هم قسمت کپی رو داره. مرسی که تا اینجای ویدیو با ما بودیم. برای آموزش‌های بیشتر پیج اینستاگرام، یوتیوب، آپارات، مخصوصا یوتیوب آپارات ما رو سابسکرایب کنین، فالو کنین، دنبال کنین و منتظر ویدیوهای ما باشین. برای اخبار روزانه تکنولوژی هم میتونین وبسایت beruskalabayou.com رو پیگیری کنین. مرسی.